تا حالا شده هنوز به وسط ماه هم نرسیده یه نگاه به حسابتون بندازین و ببینین به همین زودی کلی از درآمدتون رو خرج کردین و بعدش که به اطرافتون نگاه میکنین متوجه بشین که نه چیز خاصی خریدین، نه جایی سرمایه گذاری کردین و نه کار خاصی با پولتون انجام دادین و حتی یادتون هم نمیاد که این پول کجا و برای چی خرج شده. فرقی نمیکنه که یه نوجوان باشین که تازه داره وارد دنیای پول میشه یا یه بزرگسال که باید با درآمدش هزینه‌های زیادی رو پرداخت کنه و فرقی هم نمیکنه که میزان درآمد ماهیانه‌تون چقدر باشه. همه ما برای مدیریت پولمون به دانشی نیاز داریم که یکی از مهمترین چیزاییه که هر فردی توی زندگیش باید یاد بگیره و اون چیزی نیست جز دانش مالی. متاسفانه توی کشور ما برنامه درسی خاصی برای آموزش مفاهیم مالی در نظر گرفته نشده و خیلی از افراد حتی وقتی به بزرگسالی میرسن هم نمیتونن درآمد و هزینه‌هاشون رو به خوبی مدیریت کنن و حتی با وجود افزایش درآمد بازم تا وسط ماه هیچ پولی توی جیبشون باقی نمیمونه. چه برسه به این که بخوان به فکر سرمایه گذاری یا پس‌انداز بیافتن. علاوه بر این خیلی‌ها رو میبینیم که توی مدت کمی مقدار خیلی زیادی پول از دست میدن. صرفاً به خاطر اینکه با قوانین پول آشنایی ندارن و هیچ آموزشی توی این زمینه ندیدن. پس چه بهتر که هرچه زودتر مفاهیم مالی پایه رو آموزش ببینیم تا از همین الان بتونیم یه پایه قوی برای آینده مالیمون بسازیم و بعدها مجبور نشیم مثل خیلی از افراد دیگه با مشکلات بزرگ مالی دست و پنجه نرم کنیم. توی این ویدیو قراره به 10 تا نکته خیلی مهم اشاره کنیم. 10 نکته درباره پول و مدیریت پول که بیشتر مردم بهش توجه نمی‌کنن و دونستنشون میتونه از خیلی از مشکلات مالی جلوگیری کنه و مسیر هموارتری رو برای سرمایه‌گذاری و کسب درآمد بالاتر برامون ایجاد کنه. اولین و مهمترین نکته، برای پولتون ارزش قائل باشید. یکی از بزرگترین اشتباهاتی که من تا الان توی مدیریت پولم انجام دادم این بوده که برای پولی که به دست آوردم هیچ ارزشی قائل نبودم و خیلی راحت و بدون هیچ گونه برنامه‌ریزی خرجش کردم. این در حالی که پول فقط ارزش مادی نداره و ما زمان و انرژی خیلی زیادی رو برای به دست آوردنش صرف کردیم و پولی که به دست میاریم ارزشش دقیقاً به اندازه زمان و انرژی که روش گذاشتیم. مهم نیست پولی که به دست آوردی از کجا اومده و چقدره. از هر ریالش به درستی استفاده کن و الکی هدرش نده. 2. بودجه بندی رو یاد بگیرید. بدون بودجه بندی ما هیچ وقت نمیتونیم از درآمدمون استفاده بهینه‌ای داشته باشیم و به اهداف مالیمون دست پیدا کنیم. توی بودجه بندی ما اول هر ماه و قبل از اینکه به پولمون دست بزنیم میایم درآمدها و هزینه‌ها رو مشخص میکنیم و بعد به هر بخشی یه مبلغی رو اختصاص میدیم. و در طول ماه هم هر مبلغی که به درآمدمون اضافه میشه یا توی هر چیزی هزینه میشه رو یادداشت میکنیم تا بدونیم هر پولی از کجا اومده و کجا خرج شده. اینطوری از هزینه‌های غیر ضروری و خریدای احساسی جلوگیری میشه و میتونیم راحت‌تر بخشی از درآمدمون رو برای پس‌انداز یا سرمایه گذاری ذخیره کنیم. 3. پول بیشتر مشکلات رو حل نمی‌کنه. فرقی نداره که چقدر درآمد داشته باشیم. اگه ما آدم مسئولیت پذیری نباشیم و توی مدیریت مالی مهارت نداشته باشیم، هیچ وقت نمیتونیم پولمون رو برای اهداف مالی ذخیره کنیم و هیچ وقت پول اضافی برامون باقی نمیمونه. مثلا کسی که 1 تومن درآمد داره و 500 تومنشو میده یه وسیله که بهش نیاز نداره رو میخره، اگه درآمدش به 10 میلیون برسه خیلی راحت 5 تومنشو الکی خرج میکنه و اگه 100 میلیون در بیاره هزینه‌های اضافیش به 50 میلیون میرسه و خیلی سریع خونه‌شو با وسایل لوکس اضافی پر میکنه. پس افزایش درآمد به تنهایی نمیتونه مشکلات مالی ما رو حل کنه، بلکه عادتهای مالی صحیحه که ما رو نجات میده. و اینو همیشه یادتون باشه، بودجه مازاد برای سرمایه گذاریه، نه برای افزایش بدهی و هزینه. 4. به جای کمتر کردن هزینه ها روی افزایش درآمد تمرکز کنید. مردم معمولاً وقتی با کمبود بودجه مواجه میشن، اولین راهی که به ذهنشون میرسه اینه که از هزینه ها کم کنن. و این کم کردن هزینه ها اول با هزینه های اضافی شروع میشه و بعد کم کم به هزینه های ضروری زندگی مثل غذا و هزینه های درمانی میرسه. و تا جایی پیش میره که کیفیت زندگی ما از سطح عادی که بوده خیلی کمتر میشه و فشار روانی و مشکلات بیشتری رو به دنبال داره.
کم کردن هزینه‌های غیر ضروری تا یه جایی میتونه به ما کمک کنه. اما راهکار بهتر اینه که به فکر راهی برای افزایش درآمدمون باشیم تا مجبور نشیم کیفیت زندگیمون رو پایین‌تر بیاریم. ما میتونیم با کار پاره وقت، یادگیری یه مهارت جدید، راه‌اندازی یه کسب و کار یا سرمایه‌گذاری یه منبع درآمد جدید برای خودمون ایجاد کنیم. 5. اول پس‌انداز و بعد خرج کردن. خیلی از ما اول ماه تصمیم میگیریم مبلغی از درآمدمون رو پس‌انداز کنیم و توی بودجه بندیمون هم این مبلغ رو مشخص میکنیم. اما بعدش شروع میکنیم به خرج کردن و بدون اینکه متوجه بشیم پولی که برای پس‌انداز در نظر گرفته بودیم هم خرج میکنیم و دیگه فرصت پس‌انداز کردن رو از دست میدیم. پس چه بهتره که اول از همه و قبل از هر چیزی مقداری از پول رو به یه حساب دیگه واریز کنیم و بعد شروع به هزینه کردن پولمون کنیم. همیشه برای پس‌انداز، مخارج ضروری و سرمایه‌گذاری حسابای جداگونه‌ای داشته باشین و از کارت درآمدتون هزینه‌ها رو مستقیم پرداخت نکنین. یادتون نره اگه پس‌انداز رو برای بلند مدت انجام میدین، بهتره به روشی انجام بدین که ارزش پول در برابر تورم حفظ بشه. و از پولی که پس‌انداز میکنین به هیچ وجه نباید برای خریدای غیر ضروری استفاده کنین. پس‌انداز باید برای مخارج اضطراری مثل هزینه‌های پزشکی و تعمیرات ماشین یا خریدای مهمی مثل خودرو، مسکن و وسایل ضروری منزل یا سرمایه‌گذاری‌های معقولانه و کم خطر استفاده بشه. 6. رفتار گله‌ای ممنوع. اگه دیدین داره روی یه چیزی تبلیغات خیلی زیادی میشه و مردم زیادی بدون اینکه اطلاعاتی در اون زمینه داشته باشن به سمتش هجوم میارن و سرمایه گذاری میکنن، به احتمال خیلی زیاد در آینده نزدیک دچار ضرر و زیان میشن و بهتره از سرمایه گذاری روی چنین پروژه‌های خودداری کنیم. ما هیچ وقت نباید بدون اینکه بازار رو بشناسیم پولمون رو واردش کنیم، چون حتی اگه توش فرصت‌های خیلی خوبی برای سود باشه هم برای کسایی که اطلاعات کافی در اون زمینه دارن، نه برای کسی که بر اساس نظر دیگران و احساساتش تصمیم میگیره. نکته 7. تا جایی که میتونین جنس بی‌کیفیت نخریم. ما گاهی به خاطر اینکه درآمد زیادی نداریم مجبور میشیم جنسای بی‌کیفیت تری بخریم که کمتر دووم میارن و بعد از چند ماه دیگه قابل استفاده نیستن و مجبوریم با یه جنس بی‌کیفیت دیگه جایگزینشون کنیم و این باعث میشه برای یک کالا چندین بار هزینه کنیم. حتی گاهی با اینکه پول خرید یه جنس خوبو داریم، بازم برای اینکه کالاهای بیشتری بخریم، اونی که ارزان‌تر رو انتخاب میکنیم. مثلا به جای خرید یک کفش خوب، 2 تا کفش بی‌کیفیت با رنگ‌های مختلف میخریم، در حالی که 6 ماه بعد باید 2 برابرش رو خرج کنیم و 2 تا کفش دیگه بخریم. و حتی ممکنه به سلامتیمون هم آسیب بزنن. پس چه بهتره که اگه پول خرید یه جنس خوبو داریم، بخریمش و چند سال ازش استفاده کنیم و یا اگرم نداریم با پس‌انداز کردن سعی کنیم یه جنس معقول بخریم تا توی دراز مدت ضرر بیشتری نکنیم. 8. برای سلامتیتون هزینه کنید. ما هر چقدرم که برای سلامتیمون هزینه کنیم بازم ضرر نکردیم، چون اگه الان به بدن و ذهنمون نرسیم بعدها مجبور میشیم چندین برابر این پولو برای هزینه‌های درمانیمون بدیم. پس برای خرید غذاهای سالم، وسایل ورزشی، لوازم طبی، کتاب و بازی‌های فکری و هر وسیله‌ای که به ما کمک میکنه سبک زندگی سالمتری داشته باشیم، هر چقدرم که هزینه کنیم اشکالی نداره، چون سرمایه‌گذاری روی سلامتی تنها سرمایه‌گذاریه که هیچ وقت توش ضرر نمی‌کنیم. نکته 9. بخشش شما رو فقیر نمی‌کنه. به نظر من اگه هر ماه مبلغی رو برای کمک به یه نیازمند یا خوشحال کردن یه نفر در نظر بگیریم و چیزی رو به دنیای اطرافمون ببخشیم، نه تنها به دیگران حس خوبی میدیم، بلکه این حس خوب به روش‌های مختلفی به زندگی خودمونم برمیگرده. البته بخشش نباید با قید و شرط یا برای به دست آوردن یه نتیجه انجام بشه و باید خالص و بدون انتظار باشه. و نکته آخر اینه که همیشه برای مدیریت منابع مالیتون آموزش ببینید. حتی اگه درآمد خیلی زیادی هم ندارین، این نکته خیلی مهمه که براش بودجه بندی کنین و توی جای درستی ازش استفاده کنین. چون اگه شما الان نتونین برای پولتون ارزش قائل بشین و اصولی خرجش نکنین، اگه در آینده درآمد خیلی زیادی هم کسب کنین، بازم نمیتونین عادتهای مالیتون رو تغییر بدین و هیچ وقت پولی برای پس‌انداز و سرمایه‌گذاری نخواهید داشت.
و ممکنه در آینده گرفتار مشکلات مالی بشین که نسبت به الان جبران کردنش خیلی سخت‌تر میشه. پس آموزش مالی رو یکی از اولویتاتون قرار بدین. و نکته 11 رو هم شما توی کامنت ها بنویسین.